اینم ریحانه است. نه آقا تو خونه است. بچه‌م خجالتیه. ریحانه تمام معلومه. من ریحانه در بستنی فروشی نشسته بودم. مردی میان سال به طرفم آمد. با بخش تاریک و پنهان جامعه آشنا شدم. تلفنم به صدا درآمد. مامان بود. دلم میخواست به او بگویم چه شده، اما نگفتم. ندونستن داستان، 1001 سوال. رابطه نامشروع داشته؟ قتل انجام داده؟ چرا زده؟ قانون مربوط به تجاوز به دختران و دفاع آنان در برابر تجاوز را مردها نوشتند و مراحل دادرسی بی‌منطقش قصاص نفس با چوبه دار. ته ذهنمونم یه چیزی هم بود که حتما باید این خانواده رضایت بدن دیگه. خیلی سخت بود، ولی من خودم فکر میکردم که حاضریم که انجام بدیم تا رضایت بدن. کاش ذره‌ای از صراحت مادرم در وجودم بود که حتی 1% فکر میکردم نجات ریحانه توشه. چقدرم پر زحمت بود من انجامش میدادم. خدا زندگی بی ریحانه نمیخوام. مهربان مادرم، من یاد گرفتم که گاهی باید جنگید. دانستم که حتی در شرایط سخت میتوان با جرقه‌ای شادی کوچکی را روشن کرد